سلام. امروز میخواییم با سفره 7 سینمون رو رنگ زرد کنیم. به خاطر همین دستمال سفره های که گل زرد داره رو انتخاب کردم. همینجوری که تو ویدیو قبلی گفتم من همیشه دوست دارم از 2 رنگ استفاده کنم. به خاطر همین توی این سفره 7 سین میخوام از رنگ زرد و سبز استفاده کنم، سبز روشن. بعد اینجوری حس میکنم که 2 رنگ خیلی بهتر از چند رنگ شدنه به نظر خودم. من همیشه توی تزیینات و دکوراسیون همیشه از 2 رنگ استفاده میکنم. به هر حال این حالا شما میتونید هر رنگ که دوست دارین، حتما نباید زرد باشه. این دستمال سفره رو که از چند سلایه معمولا تشکیل شده، اینها رو از هم جدا میکنیم که یه لایه نازکش بمونه. بعد مثل همونجور که تو ویدیوی قبلی گفتم، وقتی که اینو جدا کردیم، مثلا یکی از این گلا رو بهتره که نامنظم اینطوری با دست برش داده بشه. دور تا دور گل رو آزاد میکنیم همونجوری که میبینید، به خاطر اینکه وقتی که نامنظم هستش خیلی طبیعی تر و زیباتر میشه. این دور تا دور این گل رو جدا میکنیم. این گلای کوچیک هم حتی میتونیم استفاده کنیم یا برگاشو، هر جور که راحتی، هر طرحی که دوست داشته باشین. به هر حال اینو جدا میکنیم و روی سطح کارمون که یه تخم مرغ من جنس چینی یا پورسلان بهش میگن، با چسب مخصوصی که چسب این کار هست و چسب چوب هستش که خیلی رقیق شده، بعد این یه ذره قلمو رو میزنیم به این چسب و روی سطحمون یه لایه نازک این رو پخش میکنیم همونجور که تو ویدیوی قبلی گفتم. بعد این طرحمون رو که بریدیم روی این سطح میذاریم و دوباره روی این کاغذ، روی این طرحمون دوباره یه لایه از چسب رو دوباره روش میکشیم که این بچسبه، این قابل شستشو میشه. بعد میذاریم خوش میشه و این چسبه وقتی خوش شد کاملا بیرنگ میشه. نگران این چین ها هم نباشیم، بعد از اینکه خوش شد اصلا دیده نمیشه. همینطوری میچسبونیم یا این یه روششه، چسب میزنیم همینطور که میبینید همش چسبید. یه لایه نازک روش چسب زدم. این یه روششه که اینطوری میشه. یه روش دیگه میتونین از این برچسب ها استفاده کنین که مثل قدیما بهش میگفتن عکس برگردون، که پشتش چسب خودش چسب رو ازش جدا بکنین و روش بچسبونین. هم یه نمونه دیگهش که اینجا هست، مثلا من این چند تا رو نمیدونم تصویر میگیره یا نه، از این عکس برگردونا هستش که میتونین روی تخم مرغاتون یا هر سطحی که میخواین رو بچسبونین. امیدوارم که درست کنین و لذت ببرین و سفره 7 سین خاصی رو امسال داشته باشین. تا آموزش دیگه، خدا نگهدار.